در باب شروع فلسفه یک چند تا کتاب دیگه هم هست که من اینجا گذاشتم. یکیش که خب بارها ما در موردش صحبت کردیم، این دیگه خیلی بیسیکه، این کتاب و کتاب برایان مگی هر دو تقریبا شبیه همن. این کتاب اسمش دنیای صوفی هست، Sophie's World by Yersin Gorda. این کتاب ترجمه شده، آقای حسن کامشا ترجمه کرده، آقای کوروش صفوی هم ترجمه کرده، نمیدونم کدوم ترجمه بهتره. من یک دوستی داشتم، یعنی یک دوست که خیلی از من بزرگتر بود، من موقعی که خیلی نوجوان بودم ایشون میگفت ترجمه آقای کوروش صفوی خوبه. البته من به انگلیسی خوندم، ولی بعدنا خیلی شنیدم که میگن ترجمه آقای حسن کامشات خیلی بهتره. حالا باز من میذارم به اختیار دوستان که ببینن کدوم بهتره. اون کتاب Sophie's World با داستان به شما تاریخ فلسفه رو درس میده. شاید مثلا برای شروع این از همه بهتر باشه. این کتاب رو در کنار کتاب مگی با هم میشه جلو برد و با هم در موردش، یعنی هر دو رو با هم خوند، یعنی به هر مبحثی که رسیدیم میشه به همون مبحث به کتاب مگی هم اشاره کرد. در این حال میشه در کنارش Problems of Philosophy یا مسائل فلسفه راسل رو هم کنارش گذاشت. کتاب بعدی که یک ذره از این یکی یا خب دیتیل بیشتری داره، تاریخ فلسفه غرب مال برتون راسل، من الان دارم نشونش میدم، ترجمه آقای نجف دریابندری. من این ترجمه رو نگاه کردم، با اینکه من آقای دریابندری رو خیلی دوست دارم، ولی به نظرم میشه ترجمه بهتری هم میشد، یه جاهایش به نظرم شاید خیلی خوب نیست، ولی به طور کل ترجمه خوبیه. یعنی تو ترجمه های فارسی که من دیدم جزو ترجمه های خوب، اصلا آقای دریابندری خیلی روون و خوب ترجمه میکردن. این کتاب کل تاریخ فلسفه است، به درد این نمیخوره که از شروع کنید فصل به فصل برید جلو. این کتاب از اون کتاب هاست که برای این خوبه که مثلا شما میخواد جان لاک رو بخونید، ببینید فلسفه سیاسی لاک چی بود، برید مثلا اون فصلش رو پیدا کنید و بخونید. یا مثلا میخواد ببینید چه میدونم فلسفه مثلا افلاطون چی بود، برید فصلهای مربوط به افلاطون رو بخونید. این برای رفرنس خوبه، برخلاف اون یکی کتابا که شما میتونید کاور تو کاور، یعنی از شروع کنید تا تهش بخونید، این بیشتر حالت رفرنس داره. دو تا کتاب دیگه، چند تا کتاب دیگه من اینجا آوردم. این ترجمه شده، این کتاب اسم کتاب هست فلسفه، اصلا کلن این ترجمه شده، چون من ترجمهش رو هم دارم این را آوردم، ریچارد هیچ پاپکن. این ترجمه آقای این کتاب فارسیش هست، کلیات فلسفه اسمش هست، ریچارد پاپکن و آورم استرول، ترجمه آقای جلال الدین مجتبوی. این کتاب یه خوبی داره، قسمت فصل منطقش به خصوص و همینطور فصلهای دیگه اش، این کتاب موضوعی رفته جلو، شبیه کتاب لذات فلسفه ویلدورانته، ولی به نظر من بهتر از اونه. مثلا مفاهیمش، یعنی موضوعات رو نگاه بکنید، با فلسفه چیز شروع کرده، بعد علم اخلاق، بعد فلسفه سیاسی، بعد فلسفه اولا یا مابعد طبیعه یا متافیزیکس، که خب بیشتر مابعد طبیعه ارسطویه، بعد فلسفه دین، بعد نظریه شناسایی یا همون اپیستمولوژی، بعد منطق. مثلا این اپیستمولوژی و منطقش دو تا فصلی هن که به درد میخورن، به درد شروع میخورن. حالا میشه که، یعنی برای یادگیری منطق میشه از این شروع کرد. یه کتاب دیگه هم هست برای منطق که من اینجا آوردم. خب این کتاب خیلی جدیه، که تکست‌بوک دانشگاهیه، Introduction to Logic، مقدمه ای بر منطق، ترجمه شده ایونگ ام کوپی فکر کنم، حالا من نمیدونم دقیقاً، یا کارل کوهن، سه تا نویسنده داره دیگه، بای کارل کوهن اند ویکتور رودیچ. این سه تا رو، این سه تا، ببخشید میگم، این کتاب تکست‌بوک دانشگاهی است، به شما فصل به فصل منطق رو درس میده و همه چیز رو در باب اون چیزی که احتیاج دارید میگه، منطق و زبان، دیداکشن یا استنتاج، induction یا استقرا، و همینطور رفته جلو و بعد فلسی ها رو یا مغالطات رو بهتون میگه، بعد منطق صوری رو درس میده. خیلی خیلی کتاب خوبی است. این هم از اون کتاباست که بعضی فصلاشو میتونید، propositional logic رو میگه، بعضی از فصلهاشو میتونید نگاه کنید. اون کسانی که میخوان سمبول ها توی منطق رو یاد بگیرن، یعنی سمبول های منطقی رو یاد بگیرن که شبیه ریاضی، یعنی از گزارهای ریاضیه، این کتاب خیلی رفرنس خوبیه. به فارسی هم ترجمه شده، اصلا فارسیش آنلاین هم هست. بله، اسم کتاب هست درآمد به منطق. اصلا درآمد به منطق رو شما سرچ بکنید توی گوگل، خود کتاب کامل با همه فصولش که ترجمه شده میاد.
من پیشنهاد میدم دوستانی که مشخصا میخوان در باب آتئیسم بخونن، اولین کتابی که میتونن شروع بکنن همین کتاب آقای دوکینز و که خب اسمش رو هم شنیدید، The God Delusion. من دارم نشونش میدم، پندار خدا فکر میکنم ترجمه شده و خب آنلاین هم هست، توی سایت خود آقای دوکینز هست. فکر میکنم ما اصلا کتاب رو توی صفحمون توی کانال تلگرام گذاشته باشی. از این چهارتا دومیش کتاب God Is Not Great، اینجا دارم نشونش میدم، بای کریستوفر هیچنز، که خب خدا بزرگ نیست، این هم میدونم ترجمه شده. این از منظر دیگری نگاه کرده، بیشتر نگاه تاریخی داره، بیشتر نگاه این داره، نگاه اخلاقی داره به باور دینی. خب کتاب آقای دوکینز یه ذره از همه منظرها نگاه کرده، این کتاب آقای هیچنز یه مقدار متفاوت تره ولی بسیار خواندنی است. بعدیش هست The End of Faith یا پایان ایمان، مال سم هریس. من توی کتاب های سم هریس این آخرین کتابش خیلی دوست دارم. اسم کتاب هست Moral Landscape یا منظره اخلاقی، کمچین چیزی، نمیدونم دقیقا چی ترجمه شده. اون کتابش من خیلی دوست دارم، اونو خیلی پیشنهاد میدم، مربوط به فلسفه اخلاقشه و خیلی این بحثایی که من خودم در باب ویلبینگ میکنم و چیزهای دیگه خیلی هاش اون کتاب هست. البته موضع من اندکی با موضع آقای هریس فرق میکنه ولی به هر حال خیلی شبیهه. اما این کتابم خیلی خوبه، اتفاقا یه چپتر در مورد اسلام هم نوشته، اینم کتاب خوبیست. اینم جزء همون 4 تا کتابی که گفتم. چهارمیش هم خب کتاب آقای دنت که ما قبلا در موردش با آقای نجفی هم یه ویدیو گذاشتیم. اسم کتاب هست Breaking the Spell یا شکستن جادو، مال دانیل دنت. خیلی در این کتاب از سعی کرده که از طریق فرگشت و نگاه فرگشتی باور به خدا رو بررسی بکنه و همینطور در باب اخلاق صحبت کرده، در باب فرگشت صحبت کرده. خیلی خیلی جالبه و این ایده میم که از کلهی به کلهی دیگر هم میفته، این تو این کتاب خیلی جدی بهش پرداخته شده. Brief History of Time، شرح مختصری از زمان، مال استیون هوکینگ. این برای دوستانی که خب میخوان آشنا بشن با مبانی فیزیک مدرن. کوانتوم فیزیک چی میگه، نسبیت چیست، سیاه چاله ها چی هستن، بیگ بنگ چیست، همه اینها این تو خیلی ساده توضیح داده شده. A Brief History of Time، شرح مختصری از زمان، مال استیون هوکینگ. یه دونه کتاب دیگه است مال آقای دوکینگز که بسیار خوبه برای یاد گرفتن فرگشت. اسم کتاب هست Selfish Gene، ژن خودخواه، که حتما اینو دوستان شنیدن، ترجمه هم شده، مال آقای دوکینگزه. برای درک فهم، یعنی درک بهتری از فرگشت میتونن دوستان از این کتاب استفاده کنن. بعدیش مال ارنست مایر هست که What Evolution Is، این اصلا فرگشت چیست. بسیار بسیار کتاب روون خوبی است، البته خب کتاب طولانیه ولی خیلی به درد میخوره. این دوتا در باب فرگشت شروع بکنم. این دوتا یکیش در باب فلسفه زبانه، چون خیلی به درد بخوره و خیلی خوبه که دوستان نگاهی به این، حالا این تکسبوک دانشگاه است، Philosophy of Language. این من 3rd editionش رو دارم یا چاپ 3ش رو دارم، این که مال آقای ویلیام لایکن، الان نشونم دادم فکر کنم معلوم بشه. این برای دوستانی که میخوان آشنا بشن به فلسفه زبان، چون بسیار بسیار این مباحث توی وقتی کار به بحث بین تئیزم و آتئیزم میکشه، فلسفه زبان بسیار مهمه. بحث های فرگه هست، بحث های راسل هست، وایت هد هست، یه مقدار میتونه فراتر از، یعنی یه ذره سطحش از فتح کتابای دیگه بالاتره، شما احتیاج دارید مبانی فلسفه رو بدونید، ولی بسیار به درد بخوره برای دوستانی که فلسفه زبان میخوان آشنا بشن. آخرین کتابی هم که الان این جلسه من معرفی میکنم این هست، Philosophy of Science، مال الکساندر برد. این هم کتاب تکسبوک دانشگاهی است، یعنی نه که تکسبوک ولی کتابی است که خیلی بیسیک فلسفه علم رو توضیح داده برای کسانی که میخوان بدونن فلسفه علم چیست، چون بسیار بسیار فلسفه علم هم مهمه. اینداکشن چی هست، یعنی ببخشید استقرا چیست، شکاکیت چیست، نمیدونم ابطال پذیری چیست، رئالیسم در علم چیست و چیزهای دیگه. الکساندر برد، Philosophy of Science. خب